سلام علیکم. سلام علیکم آقا. ترجیبندی هست مربوط میشه به دوران مجردی بنده. مربوط میشه به دوران مجردی. آها. خب. دائم از غصه میزنم بر سر، زندگی مشکل است بی دلبر. بی همسر. همسرم داره آره. دائم از غصه میزنم بر سر، زندگی مشکل است بی دلبر. دوستانم پدر شدند ولی بنده هستم هنوز بی همسر. پیرمردی مجردم که همه میدهندم نشان به یکدیگر. زرگر از قدر زر خبر دارد، گوهری داند ارزش گوهر. وای بر من خروس با مرغ است، شده ام از خروس هم کمتر. نه جگر دارم و نه دندانی، بس که دندان گذاشتم به جگر. گرچه در بین جمع خاموشم، دارم آتش به زیر خاکستر. گفت یک بچه دبستانی، میم مثل چه؟ گفتمش محضر. چی فرمودید؟ گفت یک بچه دبستانی. گفت یک بچه دبستانی میم مثل چه؟ گفتمش محضر. گفت یک بچه دبستانی میم مثل چه؟ گفتمش محضر. با تو از راز خیش میگویم، گرچه آن را نمی کنی باور. همه را شکل یار میبینم، پیرزن را نگار میبینم. پیرزن را چی؟ نگار میبینم. همه عمر در تعب بودن، از غم و غصه جان به لب بودن. با هزاران کمال و فضل و ادب، بین افراد بی ادب بودن. از مرضهای سخت در بستر، روز و شب در تنور تب بودن. با یکی از اجنه تنهایی، کنج یک غار نصف شب بودن. در جهنم 1600 سال، با ابوجهل و بولهب بودن. هست اینها و بدتر از اینها، بهتر از مثل من عزب بودن. همه را شکل یار میبینم، پیرزن را نگار میبینم. خواب دیدم شبی که زن دارم، کت و شلوار نو به تن دارم. جشن برپا شده است و از هر سو، میهمانان مرد و زن دارم. جای یک زوجه 16 زوجه، جای ماشین عروس ون دارم. صبح وقتی که چشم وا کردم، باز دیدم بسی مهن دارم. نه کتی در برم نه شلواری، نه اگر جان دهم کفن دارم. نشود مبتلا کسی یارب، به چنین حالتی که من دارم. همه را شکل یار میبینم، پیرزن را نگار میبینم. دوش رفتم به سوی خانه وی، زنگشان را فشار دادم هی. بخت با من نبود یار انگار، جای او در گشود مادر وی. گفتم ای نازنین قبولم کن به غلامی، که عمر من شد طی. گفت هستی نجیب؟ گفتم هان. گفت مؤمن چطور؟ گفتم ای. گفت کار تو چیست؟ گفتم هیچ. گفت سرمایه تو؟ گفتم هی. گفت پس بیش از این نکن اصرار، گفت پس بعد از این نشو پاپی. گفتم ای بر سرت بلا بارد، صبر بر این بلا کنم تا کی. همه را شکل یار میبینم، پیرزن را نگار میبینم. درد عشقی کشیدم که مپرس، زهر هجری چشیدم که مپرس. بارها از دهان مادر او، فحش‌هایی شنیدم که مپرس. پدرش تا دویده دنبالم، تا بدانجا دویدم که مپرس. هر کجا گفتند مادر زن، طوری از جا پریدم که مپرس. حال از درد عشق افتاده، مرضی در دو دیده‌ام که مپرس. همه را شکل یار میبینم، پیرزن را نگار میبینم. حشمت آید به چشم من نسرین، قدرت آید به چشم من پروین. بشنو اکنون حکایتی جالب، گر نداری به حرف بنده یقین.
میگذشتم ز کوچه ای دیدم برگی از یک مجله روی زمین. روی آن عکسی از 2 دختر بود، چهره هر دو عین حورالعین. نیم ساعت به دیده حیرت خیره بودم بر آن ورق همچین. زنی آمد که چیست این؟ گفتم چه بگویم، خودت بیا و ببین. روی زیبای حوریان بهشت کرده است این مجله را تزیین. گفت یارو خدا شفات دهد، باشی از این به بعد بهتر از این. این که عکس فرشته میبینی هست عکس لنین و استالین. گفتم امروز چون تو میبینم همه را ای نگار ماه جبین. گفت بس کن نگار سیری چند، شده ای پاک خل منم افشین. همه را شکل یار میبینم، پیرزن را نگار. آفرین آفرین، خیلی خوب، خیلی خوب، خیلی شیرین و افشین و بله افشین و بله.